ओ कुकड़ा धम्मी दिया क्यों वेले दित्ती आई बांग माया और बैठी ते मेकू पिछों लगा रमान ओ कुकड़ा آبجی؟ چطوری همیشه میفهمی؟ با اینکه دستای من مثل قبل نیست. چرا؟ مگه خانواده شوهرت مس بهت میدن که بسابی؟ ازدواج که کنی خودت میفهمی که خانواده همسر چی کار میکنن. من که فقط مس میسابم، ولی تو باید زنبیل، کیسای خرید زنت هم بلند کنی. اومدی شهرزاد؟ بله. سلام به روی ماهت عزیزم. ماشالله ماشالله. برای عروسی داداشت آخر از همه رسیدی. آره خودتون گفته بودین بدون اجازه خانواده شوهر پلکم نزنم. اونا باید اجازه میدادن که بیام. درسته دارم باهات شوخی میکنم. بیا بریم عزیزم. دخترها میخوام بخونن، منتظرتن. شامیر تا هم بیا پسرم. مادر جان آخه بیا دیگه، چرا خجالت میکشی؟ بود آقا داماد. باشه شما برید داخل، منم الان میام.